تصور کن وسط یه شهر شلوغ وایسادی و ماشین رو میبینی که راننده نداره، اما با اعتماد به نفس کامل از کنار آبراه پیاده رد میشه، پیچ‌ها رو بی‌نقص میپیچه و حتی پشت چراغ قرمز صبر میکنه. امروز میخوایم راز بزرگ خودروهای خودران رو فاش کنیم. چرا این فناوری آینده حمل و نقل رو تغییر میده؟ پشت پرده تصمیم گیری های پیچیده‌ای که این ماشین ها میکنن چه چیزی پنهانه؟ آیا واقعا میتونیم بهشون اعتماد کنیم؟ با من همراه باشید تا دنیای حیرت انگیز خودروهای خودران رو کشف کنیم. خب اول از همه بیایید یه تعریف سریع از یه خودروی خودران داشته باشیم. این خودروها اساساً وسایلی هستند که بدون نیاز به راننده میتونن از نقطه A به نقطه B بدون هیچ مشکلی حرکت کنن. اما خب این خودروهای خودران هم همه مثل هم نیستن. انجمن مهندسین خودروی آمریکا یا SAE 6 تا سطح خودرانی رو در واقع ترسیم کرده. تو سطح 0 عملاً خب سطح خودرانی وجود نداره، یعنی شاید بتونیم بگیم 5 تا سطح خودرانی ترسیم کرده. تو سطح 0 هیچ خودرانی وجود نداره. همه چیز دست راننده است. تو سطح 1 و سطح 2 در واقع سیستم های اسیستنت راننده، سیستم های دستیار راننده مثل کروز کنترل تطبیقی و اینها به کمک راننده میان و تو سیستم در واقع سطح 3 تقریبا یه خودرانی رو میبینیم، ولی حواس راننده هنوز باید به خودرو باشه که در مواقع اضطراری وارد عمل بشه. تازه تو سطح 4 و 5 که ما اون جادوی خودرانی رو میبینیم که در واقع دیگه حتی میتونه فرمون هم وجود نداشته باشه و همه چی به عهده خودروه. حالا ببینیم اصلا خودروی خودران چطوری فکر میکنه، چطوری تصمیم گیری میکنه. خودروی خودران خب از هوش مصنوعی استفاده میکنه برای تصمیم گیری و عملا 3 تا جزء کلیدی داره. یکی سنسورهایی هستند که باید اطلاعات رو از محیط بگیرن و به خودرو بدن. مثلا رادار، کامرا یا دوربین ها، لیدار یا حتی سنسورهای آلتراسونیک، اینا یه دید 360 درجه از محیط به خودرو میدن. توی پست‌های بعدی من کاملا راجع به تک تک اینها صحبت خواهم کرد. یه دید 360 درجه به راننده میدن که در واقع به خودرو میدن. حالا خودرو میاد با آنالیز اینها، این داده‌های خام رو با پردازش تصویری که انجام میده و در واقع پردازش دیتایی که انجام میده روی اینها، میتونه بیاد ببینه که آیا اصلا فرض کن اون آبجکت یا اون شیئی که الان دیتکت شده یا تشخیص داده شده اصلا انسانه یا حیوانه یا تیر چراغ برقه یا هر چیزی هست. در مرحله بعد مدل هوش مصنوعی میاد در واقع تصمیم گیری میکنه. مدلی که با استفاده از یادگیری ماشین مدل شده و توسعه داده شده میاد در کسری از ثانیه تصمیم گیری میکنه که الان تصمیم درست چی میتونه باشه. تصور کنید خودرو توی خیابون شلوغ به ترافیک برخورده. سیستم‌های حسگری ابتدا موقعیت همه خودروها، آبرا و چراغ راهنمایی رو ثبت میکنن، سپس الگوریتم‌های پردازش این داده‌ها رو تحلیل میکنن و مسیرها و اون سرعت در واقع مورد نیاز رو پیش بینی میکنن. در نهایت هم سیستم تقریباً به صورت بلادرنگ یا ریل تایم تصمیم میگیره و بهترین مسیر رو انتخاب میکنه. در عمل خودروهای خودران میتونن بیشتر از صدها تصمیم مختلف رو توی یه ثانیه اتخاذ کنن و به این ترتیب واکنش‌های سریع‌تر و اغلب ایمن‌تر از راننده‌های انسانی نشون میدن. اما خب وقتی پای تصمیمات اخلاقی به میون میاد، اوضاع کمی پیچیده‌تر میشه. تا حالا چیزی درباره معمای ترولی شنیدید؟ بذارید واسهتون یه کوچولو تعریف کنم ازش. معمای ترولی یه چالش قدیمیه که حالا تبدیل به یه مشکل جدی یا جدید توی دنیای فناوری شده. فرض کنید ناچارن ماشین باید بین برخورد با یه عابر پیاده یا برخورد با یه ماشینی که توش چند نفر نشستن یکی رو انتخاب کنه. راه گریزی هم نداره، یعنی یکی از اینها میخواد اتفاق بیفته. چه تصمیمی میگیره؟ دانشگاه MIT یه بررسی جالبی رو انجام داد. اومدید تو فرهنگ‌های مختلف مردم تصمیم‌های مختلفی میگیرن. مثلا تو بعضی کشورها اولویت با نجات جون بچه هاست. تو بعضی کشورها اولویت با نجات جون سالمندانه. تو بعضی کشورها یا فرهنگ‌ها اولویت با اینه که اصلا با سن و سال نیست، با اینه که تعداد بیشتری افراد نجات پیدا بکنن. بنابراین می‌بینیم که تیم‌های توسعه دهنده هوش مصنوعی که مثلا تو این شرکت‌های ویمو یا کروز وجود دارن باید تلاش کنن با استفاده از داده‌های بیشتری بیان مدل‌ها رو آموزش بدن، بیان داده‌های فرهنگی رو هم وارد داستان آموزش بکنن. حالا مثلا بیاید چند تا از این خودروهای خودران خیلی مهمی که وجود دارن و چند تا این برندهای مهم رو بررسی کنیم با هم. مثلا ویمو به نظر من بزرگترین خودروی خودران تو دنیاست
واسه آلفابت مؤسسه‌ای که گوگل هم متعلق به اونه و توسط گوگل پشتیبانی میشه و تا حالا میلیون‌ها کیلومتر رانندگی خودران داشته و ترکیبی از لیدار، رادار و دوربین رو داره استفاده میکنه واسه اینکه کاملا بتونه به محیط مسلط باشه و تصمیم‌های درستی بگیره. مورد خیلی مهم بعدی شرکت کروزه که تحت حمایت جنرال موتورز که خب اون هم داره به صورت خودران فعالیت میکنه. پارسال یه تصادف بد داشت که کار به دادگاه و اینها کشید، یه ذره مسیرش رو کند کرد ولی الان دوباره با قدرت ادامه داره میده و خب این هم یکی از بزرگان عرصه خودروهای خودرانه. حالا این وسط از سایبرکب تسلا هم به نظر من باید یاد کنیم که علاوه بر این که خب به صورت خودران داره رفتار میکنه، خیلی هم جلوه و ظاهر خیلی ماورایی داره و به نظر اون هم میتونه خیلی جالب باشه. البته اصرار داره ایلان ماسک و تسلا که از لیدار استفاده نکنن برای کاهش هزینه ها و فقط متکی به کامرا و راداره که بعداً توی یه پستی کامل و مفصل میپردازن به این داستان که آیا اصلا میشه به این صورت ادامه داد فقط با دوربین و رادار یا نه. هنوز چالش‌های زیادی وجود داره. ببینید یه سری چالش‌ها همین بحثایی که مطرح کردیم، یه سری چالش‌ها هم بحث اعتماد سازیه. این که اصلا مردم قبول میکنن پشت، یعنی داخل یه ماشینی بشینن که هیچ راننده‌ای پشت فرمون نیست. بحث بعدی بحث قانونیه. فرض کنید یه تصادفی رخ میداد کی مسئوله؟ سازنده ماشین مسئوله؟ صاحب ماشین مسئوله؟ اون شرکت توسعه دهنده در واقع هوش مصنوعی مسئوله؟ هنوز جوابای دقیقی واقعا واسش وجود نداره. یه مقدار بحثای فنی و چالش‌های فناوری هنوز وجود داره. مثلا خودروها هنوز خیلی هاشون نمیتونن تفاوت یه برگ یا یه سنگ رو که جلوتر هست روی خیابون رو تشخیص بدن و این شاید میتونه منجر بشه به ترمزهای بیمورد متوالی که خب هم اون راید کامفورت یا اون راحتی سفر رو میاره زیر سوال و هم خود تو تصمیم گیری های مختلف دچار مشکل میکنه. همونطور که کروز پارسال وسط خیابون ترمز کرده بود و نمیدونست باید چیکار کنه. یه ماشین آتش نشانی داشت از این ور میومد، توی تقاطعی گیر کرده بود و نمیدونست باید چه تصمیمی بگیره. این بود یه داستان کوتاه و جالب از خودروهای بدون راننده. حالا نوبت شماست. تو کامنت ها بهم بگید آیا حاضرید به خودرویی که راننده نداره اعتماد کنید و ترجیح میدید کماکان دستتون رو فرمون باشه؟ و اگه قراره اعتماد کنید کدوم خودروساز خودروی خودران بسازه شما اعتماد میکنید و داخلش میشینید؟ اگه هنوز سابسکرایب نکردید همین الان عضو کانال بشید، با هم باشیم تا ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. تا ویدیوهای بعدی مراقب خودتون باشید.